آقای ویلیام مورگان رئیس شرکت مخابراتی مکتل نیویورک 250,000 دلار برشکست روی این نیمکت داره گریه میکنه. یا آقای کچلواری کراواتی شیک 73 ساله اومد گفت جوان سرت بالا خوبی نه تو یه جوان داری گریه میکنی؟ تاسفم برات من کشید غرق شده. گفت قربان اون چراغا رو میبینی؟ اون کمپانی مکتل اون شرکت منه 250,000 دلار برشکست شده. گریه نکنم چیکار کنم؟ 250,000 دلار داری گریه میکنی؟ جوان 28 ساله دست کرد تو جیبش دست چکی رو در آورد. خب مبلغ 500,000 دلار در وجه اسم چی بود؟ ویلیام مورگان. چک رو نگاه کرد یه مرتبه دید زیر چک امضا جان دی راکفیلر. خدایا این راکفیلر بزرگ. گفت پسرم دارم بهت میگم برو سرپای خودت بیست، سال آینده این چک رو همین موقع همین ساعت به من بده. قبوله؟ گفت آقای راکفیلر من به تو قول شرف میدم تا جایی که بتونم 1 سنتشو خرج نمیکنم. فردا رفت سراغ 5-6 از طلبکارا گفت به من یه چند ماه وقت بدید. مهلت گرفت، شرکتو بازسازی کرد. ویلیام مورگان ظرف 9 ماه شرکتو بازسازی کامل تمام بدهی‌ها رو پرداخت کرد. پایان سال روز موعود با راننده مخصوصش اومد پارک. 2 ساعت گذشت راکفیلر نیامد. از دور راکفیلر رو دید. دوید آقای راکفیلر من ویلیام مورگان پارسال این چک شما یادتون میاد 1 سنتشو خرج نکردم. یه خانمی زد پشت کتفش گفت آقا عذر میخوام چیکار داری میکنی؟ گفت خانم دارم از آقای راکفیلر تشکر میکنم. گفت ببخشید ایشون راکفیلر نیست. راکفیلر نیست؟ کیه؟ گفت آقای محترم پشت این پارک یه بیمارستان روانیه. ما بعضی از بیمارهای روانی رو گاهی اوقات میاریم تو پارک اینا استراحت قدمی. این آقا همیشه فکر می‌کنه راکفیلره تو جیبش هم یه دسته چکی به هر کسی میرسه یه برگ چک میده.